بسم الله الرحمن الرحیم و صلی الله علی محمد و آله الطاهرین. اولا خوش آمد عرض می کنم به همه برادران و خواهران عزیز و تبریک عرض می کنم پیشاپیش ولادت امیر مؤمنان، مظهر عدالت و چهره درخشان همه تاریخ بشری. همچنین تبریک عرض می کنم روز ولادت حضرت جواد الائمه علیه السلام رو که امروز است و برکات ماه رجب منحصر به این ولادت ها نیست. توصیه می کنم خودم را و شما را که از برکات ماه رجب استفاده کنیم با تقویت پیوند و ارتباط قلبی با خدای متعال. اگر آحاد ما رابطه خودمون رو با خدا تقویت کنیم، بسیاری از معضلات، مشکلات، نابسامانی ها، ناهنجاری ها با خودی و خود